سلام، ژینوس هستم با یه آموزش دیگه در خدمتتونم. ما امروز میخوایم ادامه آموزش سری قبل ببینیم. ما سری قبل الگوی اولیه بالاتنه رو کشیدیم. حالا باید یه سری تغییراتی روی اون الگو انجام بدیم، روی اون الگو، تا تبدیل بشه به الگوی اصلی که ما میتونیم بندازیم روی پارچه و برش بزنیم. الگوی مولر همینطور که میدونین یه پنس سرشونه بزرگ داره، این سرشونه اصلی که این پنس باید انتقال پیدا کنه به جای دیگه. ببینین اگر که حتی ما بخوایم این پنس هم به صورت پنس سرشونه هم بدوزیم، خیلی به طوق گردن چسبیده است و باید کمی به سمت حلقه انتقال پیدا کنه. یعنی اگر ما بخوایم این پنس در اینجا هم قرار گرفته باشه، باید این اندازه، یعنی اندازه سرشونه درست وسط سرشونه باشه. الان ببینیم به این قسمت نزدیک به این قسمت باید طوری باشه که توی قسمت وسط باشه، یعنی این سرشونه رو نصف کنیم و پنس به اینجا قرار بگیره. حالا ما مدل‌های مختلف پنس رو روی این الگو به شما نشون میدیم و انتقالشون. پنس سرشونه میتونه تبدیل به برش بشه، میتونه تبدیل به چین بشه، پیلی بشه، یا به صورت یه پنس سوخته بشه. هر کدوم از اینها حالا یک مشخصاتی داره که من بهتون میگم. تو این قسمت فقط انتقال پنس سرشونه به کل این شعاعهای اطراف این نوک سینه رو من به شما میگم و انتقال پنس سرشونه به صورت برش، حالا برش عصایی یا برش پرنسسی رو تو قسمت‌های دیگه من به شما میگم. تو این قسمت میخوایم این پنس سرشونه رو به جاهای مختلفی انتقال بدیم و ببینیم چجوری این کار انجام میشه. یکی از اصلی ترین انتقال‌ها اینه که این پنس به زیر بغل انتقال داده بشه. برای این کار از نقطه S که نقطه زیر بغل هست، ما حدود 4 تا 5 سانت میتونیم بیایم پایین و به نوک سینه این خط رو وصل کنیم. یکی از راه‌ها اینه که ما 4 تا 5 سانت بیایم پایین و به نوک سینه وصل کنیم. ولی اگر که ما می‌خوایم شکل پنسمون بهتر قرار بگیره، بهتره که اینو روی این خط گونیا کنیم. یعنی الان این خط گونیا رو، این گونیامون رو به این حالت قرار بدیم، طوری که یک نقطهش اینجا باشه و یک خطش اینجا. این خودش خط دیگه پنسمون کشیده میشه. ببینین گونیا رو ما طوری روی این پنس سرشونه قرار میدیم، روی اون خطی که نزدیک به حلقه است. این یک روی اون خط اون گونیامون رو طوری قرار میدیم که اینجا یه حالت گونیایی بشه. به این حالت شما اگر خطکش هم داشته باشین، گوشه خطکش رو میتونیم بذاریم و اینجا یه خط به این حالت بکشین. این یه حالت گونیا میشه. اینجا یعنی این زاویه یه زاویه قائمه میشه و اینجا یه حالت گونیا میشه. این میشه خط برش ما. خب حالا اینو ما برش میزنیم و پنس سرشونه رو میبندیم. این میشه پنس زیر بغل ما. ببینین الان من اینو از اینجا برش میزنم تا نوک سینه. این پنس رو از اینجا میبندم، اینو تا میزنم از اینجا میبندم. الان این خط سرشونه رو من باید اصلاح کنم، چون این وسط یه شکست داره. اینو به این حالت، این ببینین این نقطه به اینجا وصل میشه، دو طرف سرشونه به هم دیگه وصل میشه و این خط اصلاح میشه. حالا چیزی که هست اینه که این پنس هیچ وقت تا نوک سینه نباید دوخته بشه و باید 1.5 تا 2 سانت پایین تر باشه. ما 1.5 تا 2 سانت پایین تر، یعنی اینو روی کاغذ میچسبونیم. وقتی که میخوایم این پنس رو بدوزیم 1.5 تا 2 سانت پایین میایم و به اینجا وصل میکنیم. بهتره که کاغذ بچسبونین، چون این از اطرافش هم یه مقدار کم میشه. حالا الان من روی کاغذ میچسبونم، شما ببینید. خب ببینین الان من اینو کاغذ چسبوندم زیرش و دورش هم قیچی کردم. الان این پنس رو حدود 2 سانت از نوک سینه کوتاهش میکنین. من 2 سانت علامت میزنم. این 2 سانت رو به این کناره های پنس وصل میکنم. خب ببینین الان پنس ما شد این قسمت، همین قسمت داخلیش، و این قسمت کم شد ازش. این قسمت
این پنس استفاده های زیادی داره. ما برای کت، لباس های مختلف از این پنس استفاده میکنیم. اصلا خیلیا همون اول این پنس سرشونه رو به این پنس انتقال میدن و حالا اگرم میخوان جابجا کنن باز این پنس رو جابجا میکنن، ولی ما از همون پنس سرشونه استفاده میکنیم. ما میتونیم پنس سرشونه رو انتقال بدیم به خط جلو. برای خط جلو ما از نوک سینه به خط وسط جلو با یه خط وصل میکنیم و اینو قیچی میکنیم و پنس رو میبندیم. این پنس برای لباسایی که کسایی که سینه کوچیکی دارن و کلا لاغر هستن میتونه استفاده بشه. این وسط جلو میتونه چین بخوره، به صورت پنس قرار بگیره، پیله قرار بگیره. برای یقه‌های مثل یقه دراپه هم از این استفاده میشه که حالا اونو توی مبحث جدا هم به شما میگم. ولی برای این کار ما فقط از نوک سینه یه خط مستقیم به خط وسط جلو وصل میکنیم. حالا این خط رو قیچی میکنیم و این پنس رو میبندیم. به این حالت اگر بخوایم به صورت چین باشه که خب به همین حالت قرار میگیره. اگر بخوایم که برای به صورت پنس بدوزیم، برای تمام این انتقال پنس ها بهتره که این جایی که باز میشه 2 سانت کوتاه‌تر بشه، کاغذ چسبونده بشه، مثل اون اولیه که من به شما گفتم 2 سانت کوتاه‌تر بشه تا مشکلی پیش نیاد. و چون اگر به نوک سینه بخوره اینجا ممکنه این قسمت نوک سینه بد واسه، به خاطر همین بهتر. حالا اگر که بخوایم چین بدیم که این چند تا چینه و دیگه به این قسمت کاری نداریم. اینم برای انتقال پنس به خط وسط جلو. خب ببینید یه وقتی ما میتونیم اینو به زیر سینه انتقال بدیم. وقتی که به زیر سینه انتقال میدیم، اون زیر سینه، این پنس زیر سینه بزرگتر میشه. موقعی هست که مثلا ما میخوایم توی کمر چین بذاریم یا لباس از پایین آزادتره، لباس بارداریه، ما میتونیم کل پنس رو به زیر سینه انتقال بدیم. این پنس بزرگتر میشه. برای این کار باز ما این از پایین قیچی میزنیم از خط وسط پنس، اینو میبندیم و اون قسمت بیشتر باز میشه. باز دوباره سرشونه باید اصلاح بشه چون معمولا روی 2 تا خط میفته. این نقطه سرشونه به نقطه سرشونه در طوق گردن وصل میشه، اصلاح میشه و این قسمت پایین بیشتر باز میشه. اینجا برای لباسایی که ما میخوایم حالت آزاد داشته باشه پایینش میتونیم از این انتقال پنس استفاده کنیم. خب یه انتقال پنس هم داریم که به خط کمر وصل میشه. برای خط کمر به مستقیم به خود خط کمر وصل نمیشه. ما از خود خط کمر 4 تا 5 سانت میایم بالا از نقطه کمر و اونو با یه خط صاف به نوک سینه وصل میکنیم. الان خط کمر ما اینجاست، یعنی روی این خط نیست، 1 سانت بالاتر اینجا 4 تا 5 سانت میایم بالا اینجا رو و از اینجا به نوک سینه وصل میکنیم. اونم عین پنس‌های دیگه، این قیچی میخوره و اون بسته میشه. برای همه اینا طبق همون چیزی که گفتم، هم سرشونه باید اصلاح بشه، هم خط پنس 2 سانت باید کاغذ چسبونده بشه و کوتاه بشه برای این کار. اینم یکی از مدلاست که حالا میتونه از پهلوها 2 تا پنس گرفته بشه به سمت نوک سینه. حالا یکی از مدلاست و حالا من طبق این عکس به شما نشون میدم. اینم یکی از مدلاست. خب توی یک انتقال پنس دیگه ما میتونیم این پنس رو به طوق گردن، حلقه گردن انتقال بدیم. این کار رو وقتی انجام میدیم ما میتونیم برای لباسایی که چین روی گردنشون دارن یا پیلی دارن یا اینکه به صورت پنس روی این قسمت قرار بگیره میتونن از این استفاده کنن. برای این کار ما از نوک سینه باید به طوق گردن وصل کنیم. حالا اگر بخوایم به 2 قسمت مثلا 2 تا خط اینجا به صورت پنس بدوزیم، میتونیم اینو تقسیم کنیم 3 قسمتش کنیم و هر کدومو با 2 تا خط وصل کنیم. وگرنه میتونیم حدود از نوک سرشونه توی طوق گردن 5 سانت بیایم پایین و از اینجا به نوک سینه وصل کنیم. اونو به صورت یه پنس قرار میگیره. اونو میتونیم چین بدیم یا ببینید الان من 5 سانت که بیایم اینجا میشه اینجا و از اینجا به نوک سینه وصل میکنم
حالا این خط رو قیچی میزنم. ببینید به این حالت الان طوق یقه باز شد. حالا اینجا رو ما میتونیم به صورت چین یا پیله قرار بدیم بذاریم و این پنس انتقال پیدا کرد به طوق گردن. نکته مهمی هم که باید گفته بشه، ببینیم برای تمام انتقال پنس ها حتما باید اون نقطه اصلی از نوک سینه رد بشه. ما نمیتونیم مثلا انتقال پنسمون از خیلی کنارتر باشه. حتی ما داریم برش هایی که از کنار هستن، ولی اگر دقت کرده باشیم برشی که خیلی میاد از کنار رد میشه باز دوباره با یه خط به نوک سینه وصل میشه. ما نمیتونیم اینو از کنار انتقال بدیم و این پنس رو به اون وصل کنیم، این پنس رو بندیم اونجا رو باز کنیم. اینطوری نمیشه. حتما باید با یه دونه خط به اون پنس وصل بشه، به اون برش وصل بشه و اون خط قیچی بخوره. حتما باید یه نقطمون از نوک سینه بگذره. حالا ما میتونیم نوک سینه رو 1 تا 2 سانت به این سمت و سمت راست یا چپ ببریم، ولی بیشتر از اون اصلا 1.5 سانت بیشتر ما نباید نوک سینه رو جابجا کنیم، چون اون حجم سینه انتقال داده نمیشه و مشکل به وجود میاد و لباستون قشنگ قرار نمیگیره توی تن. خب برش هایی که با استفاده از انتقال پنس انجام میشه رو من توی قسمت دیگه به شما میگم. ممنون میشم که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودین. ویدیومون رو لایک کنین.